الله سبحانه وتعالى بازی نصیب کرد و میرسیم. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بخشش زیاد کم که مزه نیست. خلاص که شاید که لحظه ها آخرین لحظه های ما باشه که طرف کعبه بریم، طرف مکه، شاید آخرین روزها باشه و انشاءالله که فرصت از دست نداده انشاءالله که میریم. بسیار وقت حرکت میکنیم، کوشش میکنیم که در حرم بگذاریم. متاسفانه یک هفتهش تقریبا که مزه نیست. الحمدلله به همش. برای انسانانی که انشاءالله که میخواهن حج و عمره آمدن، برای شما توصیه میتیم، نه اینکه رکلام میکنیم بلکه توصیه میتیم به خاطر الله. با رقم ها روی اکران برادرمون الهام دین انشاءالله که در خدمت صلاح عمره به قدر استطاعت که دستشون بیایه کوشش میکنن تا اینکه کمک خود را برسانن. باقی مونده ویدیو را انشاءالله که در کعبه انتظار باشید. السلام علیکم. این خیلی گرسینسه ها ابراهیم شد با امرای حاجه اینجا میای اجداد میکنی اختابوز میگیرم میبراتونه. کسی که روزگی باشین بین اینجا بربر میگیم چی های مطعمه ها کافه ها یکون چیز خریداری میکنی و میخری میره روزت هم میگیری. خلاصی گاهی بی طرف ها را محبس الجین میگن انشاءالله. یک از این ها اونجا در طرف جوی شاورما و دیگه ای فرصت مناسب جوازی ماشینا که اتوبوسا که نیستن هم بریم یک چیز میخریم. ست من شوال یعنی 6 روز شوال انشاءالله که روزداری میکنیم باذن الله. بریم یک چیز میخریم. اینجا جوی کافه های ببینید ماشاءالله تبارک الله، یعنی هر جور میخونی یک ذکر میشه برات. متاسفانه اینجا چی نداشته. این طرف میبینیم. بایجان سلام علیکم. متاسفانه بعد رمضان بسیاری جا محکمه یا چای خالی مجبور گرفتم اگه محکمه بریم. بعد اونجاش نداره بسیاری اوقات رمضان که تیار شد استاندارد کار کردن تا ساعتهای دره. لیکن متاسفانه این حال ساعت 3 و چنده. این با جای دیگه رفته ایستیم که دا جا که خدا یکون چیز سوز میویم. این ایست حاجی افتابوزا رشدت دارن، افتابوزا نیست. در وقت روزم میبرامدی 6 افتابوز قطاره گجرت داشتن. الحمدلله به همش. یعنی موسم روزه رمضان برکت خودش در خودشه. خشا به حال انسانانی که روزه را قدردانی کردن، روزه داری کردن. یک خاصیتی برکتی مملکت ده. این بچه که میبینن در بری دورنی که آزی آمد بگه من آشم داد کافه کافته ایستم در اینجا آمد گفت میخری اگه چیز. گفتم چی داری؟ میگه آش. میاد یه دست شسته برده دو دست از کدمیر دادنی شی. خلاص که برکت اینجا الحمدلله داخل شی. این مکه مکرمه های الله سبحانه و تعالی هر کدیم ما شما رو به جای مکان مقدس نصیب گردانه. ان شاء الله که روزه گرفتنی بدیم ببینید که الله سبحانه و تعالی خودش توری میکنه. بیپل داد نه با خاطر اینکه ما مثلا که نیازمند دیگه و دیگه اینه که گفته صحیح اینه که خداوند آیت جدید پیداش میکنه که خدا در حیرت میمونید. ماشاءالله تبارک الرحمن. الله میفرماید لئن شکرتم لازیدنکم ولئن کفرتم ان عذابی لشدید. شما شکرانه نعمت های ما کنیم زیاد میکنیم، اگر کفران کردین من عذاب بالای شما میارم. اما خاطر الحمدلله علی نعمه و فضله. افتابوز ششتم الحمدلله رفته است. طرف حرم انشاءالله. طرف کعبه رفتن نیست. مردم میشنن نماز عبادت میخونن. اینجا که احرام دارن طرف کعبه رفته ایستن. این خیلی پیریات افتی گپا انشاءالله که از طرف کعبه میدویم تا آخیر تماشا کنین. از دعاتون ما را فراموش مکنین. الحمدلله قریب اومدیم طرف کعبه. الله نصیب کنه که بریم صح سلامت بدرویم طواف کنیم. زمان پیش اینجا هوی بود راست نداره پیش حرم بدر اومدیم. باب السلام بنویسه یکونه اینجا باب السلام. اینجا
بگیم اینجا میدونم راست پیش کعبه میدونم اومدی باز محکمش که اگه چی با ما حیران خیلی جا بود رو اگر بالا میبروی تفرون بدن کم قینه شاید از دو طرف در اومده بشه و خلاص گفت باز میره میدونم انشاءالله تماشا کنین حلاوت ببرین اینجا جای مصلی الجنائز راست میره جای جنازه میکنن مردمه همون طرف ها داری این الطواف این سه طرفی کعبه میره اینه درآمدگاه حرم این رو پروی ساعت های میخیر ندراییم انشاءالله همجا کعبه تفته استه کلید استهشه این از پیش مرو میکنم اینه الحمدلله از عزان تهجد باید بودن ساعته اینجا کعبه الحمدلله این اصلا آمده این در پشت سر یمیه الحمدلله الله سبحانه و تعالی باز اینو نصیبان کرد و میستیم ای داخلش الحمدلله رب العالمین اللهم رب لك الحمد كما ينبغي لجلال هر برادری که ما را تماشا داره الحمدلله عرفه و خواهر در اینجا مکان مقدس خداوند میسر موفق تا بگردانه که به اینجا مکان مقدس بیاین انشاءالله خداوند تمام مسلمان ها را در روی عالم که هستند در حفظ امان خودش نگه بدارن الله ظالما را خداوند نیست نابود بگردانه خداوند در وطن خودمان تنجی امانی را عطا فرماید تا اینکه محتاج یگان مملکت نشیم در زمین خودمان در پیش خیش اقربا نزدیکا بمانیم و یگان جا سفر نکنیم انشاءالله ماشاءالله مردم به این خیلی بسیاره پاچگی پیش رفتن هم میشه رسیدگی هم میجه حضرت تشتگن اینطور خطا ایجا باید نشینه زخمش نیست فروکه قوم يا حجاج ربك ربي سبحان الله الله چه نیت مقصد مراد دارن خداوند جامعه اعمال شوا و اینجا مکان مقدس انشاءالله بیاییم بسیاری ها میدن در ویدیو که خیلی ربکه و زحمه های بوار نمیکردن نبی تو اوجر بیش خیلی زحمه های چه میدن همیشه پیش دهیم جایی که بسم الله اکبر میجوری نمیجه دهیم نمیشه هرچی کرده زحمه محکم که ایسای نجیره بعد نماز بعد نماز دیگه طيب بعد الصلاة تكملين الله يكمل منك تعالوا هنا اخوات الله يكمل منك زحمه ماشاءالله که چنده بود بعدی بانداد درش تواف میکنیم
که اینجا را محکم کردگن. اینجا شد موندگه مردم جا زحمه شب و شب رفتیم کنیم. این خیلی بری بگیم جای توافه اینجا را محکم کردگن که بشینیم. گاه حالت نمیفهمی نظام کار رو بری میارده چکار میکنن. بسیار جایی تا محکم بگن مردم برین میرون چون میشون اینجا نمازا را بخونن اینجا را پر کنن. الله اعلم. اینجاش خیرت چکه اگر که پر شدیسته. ماشاءالله لا حول ولا قوة إلا بالله. زمزم اینجا یک شده اینجا بگرم بدویم. خیلی نخوش جانم عیسی می‌دهیم. آوی زمزم این کسی که بیماری این انتقاطم در میکنه اینیش کبوت میخرین غیر مبرد یعنی خنگ نیست میگه. بسم الله میگوی روستا میشه میخوری. سرانه کردی باید اگه میریزی بسم الله میگوی میزنی بخاطر که ما روزه میگیریم انشاءالله. آب زمزم بسیار خوبی ها داره الحمدلله. از تمام آبهای روی عالم بهتره. اما چقدر که نخیریم چه خیلی که نخیریم آب زمزم بودم نمیگیره. الحمدلله به نهایت با مزه سیر کرده به او. الحمدلله این حاجه مفترق کشتگی انتظار نماز بامداد. انشاءالله دعاشم باز سیوکه میکنیم. نماز بامداد خواندیم الحمدلله. توافی میکه انشاءالله که مدرک رو میمیریم نماز رفتان بخونیم قرآن بخونیم دلش دوام میدیم تا نماز اشراق قرآن میکنیم. بعضی های خیلی خوان بعضی نماز خونده ایسان. خدا عمری دراز عمری با برکت شده. در این سن سال هم کار میکنه هم با تلاوت قرآن بشکنه. تواف رو آمدیم الحمدلله. اینی برج ساعت رو آمدیم. یک پیاده خوردیم. متاسفانه روزه گرفتنی بدیم. سبب بیماری خفاگی بسیار میزنم. از این سبب روزه رو خوردیم و همش الحمدلله. الله شفا بده هر یک بیماره. الله در قرآن اجازه دادگه باره بیماره روزهاشون نگیرن. الله هیچ کس بیمار نکنه. اینها ساعت بیرون ساعت الحمدلله. ماشاءالله دکانای حرام چیز اورجینال اصلی میفروشند در اینجا. اپلیکاشون چیزاشون به حد قیمت های. کسی که حج میان حتمی دارو قطعدار بگیرین. داروش کمدار بعد داروی سردرد بعد دارو چی چیز نوع داروها که ضرورن. ماشاءالله
یک راحت یک برکت ایده ببینید ماشاءالله همیشه که پایان میشه الحمدلله که سبکی احساس میکنی الله همه را نصیب کنه جاها و مکان مقدسه ماشاءالله ساعت 10:30 اینجا از اینجا سریگشت کردیم خیلی افیل نشان داده بودیم درشی آزیده هفتوی قراق بسیاری ها میان دمی هفتوی میستن ارگانیزم که عادت که اگی نیسته هفتوی ایجا دیگه جا فرق میکنه در که کسل میشن ما هم خاطر احتیاط کنین که کسل شن دیگه عبادت اساس کردن نمیتونین و هم خاطر کوشش کنین که کسل نشین بعد دتا کنسنی را احتیاط کنین بسیار گیرو نکنین هر کنسنی را بسیاری ها کسل میشوند بعد آوا بینهایت بسیاری بعد میخوان و بخونه که خلاصی گپ حاجی که میاین با احتیاط باشنده مقصد الله حاجی کارتون قبول کنه کسی که اومانین با به احتیاط بیاین انشالله حرکت کنین کوشش کنین بسیاری وقتاتونه در همین جا صرف کنین بسیاری ها در گسیسته صرف میکنن خوب نیست اینجا مسجد های اینی بالا رو پرو حرم پرشده مسجد های مثل بسیاری ها در اینی تای سویگی میشنه تای نیزدنیه پیش رو طرف هم مسجد بود از این طرف هم مسجد هن الحمدلله برای مسجد رو در نماز میخونیم و نماز جمعه را انتظار میشیم این تمی بروی همین جای تمام خری های یا وقت اینجا پایین میشه وقتی وقت نمازه قد بالا میبرویه میبروین رو پاروی بگیم طرف کعبه اتمسفرش به نهایت خوبه بخیر دسته بستاسته میبروی به نهایت خوبه الحمدلله بیاین این طرف مسجد دیده هم مسجد سوقینه که خوبه برای در روزای گرمه میتونه که بیاین که در اینجا جو نرسید ما بوده یک وقت بشه سکن میکنم اینجا و اینجا بالا میبروی این مردم هم اینجا میشنه چکوات کردن کسی سا تختگی گرم نمیشه باشه کلیداش تختگی شاید اگر کلیسا داشته باشه اینجا طرف دست چپش مکدونالدز یه چیزو داره طرف دستی راست همش خوراکوریه اینجا مسجد میشه اتمسفر به حد زوره نمیخیل بازگرد میبروی گرمی باشه این محکمه اینجا هویه تمیوی اینجا قرآن ها و هرچی میفروشن میگیرین جای پاپشیمونه که یا پاپشیمون ما دیجا گم کرده بودم آردم ماندم علیکم السلام اینجا کسی شناخته که موزی این خیلی پاپشور در اوجا میمونی با تبینی مردم اشتگی سوره کف خونده ایسان خلاص که ما را میدروی موزی سوره کف هم میخونی با درش با قرائت میکنیم انشاءالله کفر دیجا میدروی کجا اتمسفرش خوبتره پیش میای کعبه را میبینی این همه مردم اینجا مردم اعتکاف شدگی بودن بسیاری ها رو پرو کعبه های در حرم داخل میشوده
مسجد حرام بارك چنیا شهر کلان کاگه الله اکبر خیر این روز با جمعه باید چور کنیم سوره کهف بخونیم انشاءالله سوره کهف شروع میکنیم انشاءالله کسی که انشاءالله تماشا دارین سوره کهف بخونین انشاءالله ای بسیار منفعت خوب داره انشاءالله که مسیح دجال نجات میوین